یه بار پختن این نون مساویه با همیشه پختنش. با اک و کوک همراه شد تا درستش کنیم. یه قاشق غذاخوری خمیر مایه، یه پیمانه آب ولرم، یه پیمانه آرد. با هم مخلوط کنید. روش رو بپوشونید و 20 دقیقه استراحت بدید. بعد از 20 دقیقه کمی هم بزنید. یه پیمانه آب گرم اضافه و یک دست کنید. سه پیمانه آرد و یک قاشق چایخوری نمک اضافه و مخلوط کنید. اگه از این آموزش بعداً میخوای استفاده کنی، حتما دکمه سابسکرایب رو بزن تا بتونی به راحتی دوباره پیداش کنی. دوباره روش رو بپوشونید و 20 دقیقه استراحت بدید. روی سطح رو آرد پاشی کنید. خمیر رو از کاسه خارج کنید. با کمک کاردک زیر و رو کنید و ورز بدید. به 2 قسمت تقسیم کنید. هر کدوم رو با دست به این صورت پهن کنید و شکل بدید. آیا میدونستید که با سابسکرایب تک تک شما عزیزان ما انرژی بیشتری برای تولید آموزش ها میگیریم؟ داخل سینی فر که کاغذ روغنی انداختید بذارید. بین خمیرها رو با کاغذ کمی فاصله بدید. روش رو بپوشونید و 20 دقیقه استراحت بدید. 1.5 قاشق غذاخوری آرد و 1 قاشق غذاخوری آب سرد رو با هم مخلوط کنید. یک چهارم پیمانه آب جوش اضافه و ترکیب کنید. یه عدد زرده تخم مرغ بریزید و یک دست کنید. بعد روی نونها رو رومال کنید. با دست به این صورت روش طرح بندازید. دوستان ما سعی کردیم تا جایی که میتونیم ویدیوها رو براتون به صورت خلاصه و در عین حال جامع و مفید آماده کنیم تا بتونید به جای گذاشتن نیم ساعت وقت با ارزشتون برای یه ویدیوی طولانی 10 تا غذا و شیرینی و دسر و کلی چیزای جدید رو یاد بگیرید. کمی کنجد و سیاه‌دانه بپاشید. داخل فر از پیش گرم شده یه ظرف آب جوش بذارید تا نون نرمی داشته باشید. سینی رو 15 دقیقه با دمای 180 درجه بذارید تا بپزه. بفرمایید بافتش پنبه‌ای و عالیه. برش بزنید و از طعم بی‌نظیرش لذت ببرید. نوش جان.
برای حمایت از ما کافیه فقط ویدیومون رو لایک کنید و با زدن دکمه سابسکرایب و عضو شدن در کانالمون فوراً از ویدیوهای جدیدمون با خبر بشید. اگه فکر میکنی ممکنه دوستت هم از این آموزش خوشش بیاد، پس حتما براش بفرست تا اون هم ببینه و استفاده کنه.